درود بچه ها، خیلی مخلصم، خدا خوب باشین. خوش اومدین به ولاگ امروز. در ادامه تو این ولاگ شکست مذبوحانه بنده، خب بنده رو میبینین که با استفاده از تکنولوژی و جی پی اس و نقشه های ماهواره‌ای قصد داشتم بر طبیعت غلبه بکنم، اما رفتم یک مسیر بسیار سختی و یه شکست مذبوحانه ناجور خوردم، به بنبست خوردم و نتونستم از روسته سینی برم روسته ایدریک. نمیدونم یه قسمت بشه یا دو قسمت ویدئویی که گرفتم توی این مسیر رو، دعوت میکنم این ویدئو رو ببینید. اون سه چهار تا کارم دمتون گرم، سابسکرایب و لایک و کامنت و اینا هم که خیلی خستم با این سه چهار تا کارتون، یه خسته نباشید خواست رو هم بگین، دمتون گرم. لیسک رو هم که دارین دیگه، این یار قار من تو این سفره و بریم بیریم ببینیم ویدئو رو. خوش اومدیم. ای خدا، شما خانوادتن چقدر زیبایین. ننه خر، بابا خر، کر خر، عجب قاب با حالی، عجب اسب و الاغای با حالی. خوشبختانه یه مقداری که من تو ارتفاع خدمت پس کنم، وضعیت طبیعت و پوشش زمین خیلی بهتر شده. خوشگل، آخه کجا داری میای؟ هیچی ندارم بهت بدم. لیسک میخوری؟ بیا شکلات خوشمزه، به به بخوره، لیس بزن، خوشمزه است، بخوره بخوره، امتحان کن، بدت نمیاد. آفرین آفرین، خوشمزه خوشمزه، بخوره. من که دیگه نمیتونم اینو به دهنم بزنم، بخور دیگه. میندازم اینجا، یا ماما خر بخوره، یا کره خر بخوره، یا پدر خر بخوره. خداحافظ. خوی بیای با من ها، نازت کنم. چقدر شما نرمی، چقدر شما عشقی، چقدر شما دوست داشتنی. پدر خر خورد. میخوام دعوتتون کنم بچه ها به یه قاب بسیار بسیار زیبا، یک کوچلوی دوست داشتنی با مامبوش اومده پیکنیک. خیلی هم زیر گلوش نرمه. خدا چقدر تو زیبایی، یه بوس میدی؟ آه بیا. اخی جا همه تو خالی، خیلی باله، قد زیر گلوش نرمه. چیشاشو ببینین آخه، چیشاشو ببینین چه خوشگله. من به خدا نمیدونم این مردم چه اصراری دارن آخه این جاها رو با ماشین پا میشن میام. آخه یک سنگی از زیر چرخ در بره بیفته به این کوه، یه قانون پروانه، یک ارتعاشی باعث بشه، یک ملتی به چخ برن. آخه بابا این چه کاری آخه. خدا اول ویدئوی رو باز با این چیزا شروع نکنم. یا پروردگار، ببین این طرف با پراید کجا داره میاد. آخه نمیدونم تو قصد کشتن خودت رو داری، قصد فاتحه خوندن ماشینت رو داری. خسته نباشید. خیلی که بگی آخه تا کجا دیگه، تا کجا میخوایم بریم؟ تقریبا 200 متر جلوتر این جاده
تراکتور رو و نیسار رو تموم میشه و پشت اون قسمت یه جایی هستش که اگر بشه ازش رد شد میشه تا ایدلیک رفت، اگه نه متاسفانه بعد این 4-5 ساعت مسیری که اومدیم رو برگردم. شیب خیلی زیاد شده و نفس آدم کم میاره. چه لذتی داره بچه کوهستان اینجا توی این فصل. الان ساعت نزدیک 10 صبح بچه ها و من حدود 6:50 که راه افتادم هیچی نخوردم. دنبال یه جایی هم که فایر باکس رو آتیش کنم. ماشاءالله چوبم که فت و فرابون هست و یک چاشت 4 فوتی بخورم، یک کابوچینو با خودم آوردم و نون و پنیر و گوجه. جایی هوا که حسابی خالی. این منطقه هم بچه ها خیلی گراز داره، برای همین این رفیقمونم با خودم همراه کردم چون کشاورزا خیلی میگفتم چون هم بهارم هستش، فصل زاد و ولده، حتی زاد و ولد که انجام شده، فصل فرزند پروری هست و کل حیوانات حیات وحش خیلی تو این بره نفهم و بیشور و عصبانی میشن. اینجوری که روی ساتلایت آفلاین دارم میبینم این باغ دیگه باغ آخره. بریم تحکل خدایی چی میشه. بعید بدم بچه ها بتونم تا ایدلیک برم، چون چند تا از بچه های محلی هم سوال کردم گفتن که سیل اومده اون قسمتی که باید دست به سنگ بشی بری بالا کلن به هم ریخته. حالا تلاشمون داریم میکنیم دیگه. بچه ها ببینین باغ که تموم بشه چه سنگا و ترکیب چمن و سبز و سنگ قشنگ اینجا هست. یکی از بچه ها میگو پریزا آخر ویدیوها چند تا عکس بذار. خب قربون تو من عکس بدون موزیک فایده ای نداره. یوتیوب هم که دیدین چقدر سخت میگیره روی قانون موزیک و کپی رایت و اینا، برای همین بری چشم بزن یه مقداری برم جلو. حتما این کار انجام چشم دیگه. مسیر تراکتور روی که بهتون گفتم دیگه تبدیل به مسیر پاکوب شده و پشت این در اون جایی هستش که من انتظارشو میکشم. تو این سکوت فوق‌العاده زیبا 3 دل افتادن در یوسا، هر کدومشم یه دونه از این اسپیکرها پشت تن لششون زدن فاتح سکوت کوهستان رو خوندن. اینا با ماشین اومدن تا این بالا و این چند قدم دارن پیاده میان. خب آشغالا طبیعت آخه جای این شعر رو براست. نمیدونم وامونده ها نشن مستن هر کار بکنم شل کنم که تن لششون حرکت بدن برن جلو. یه ها یکیشون وسط زمین وسط چمن همجی بلو شد. هر جای این بچه ببینی دورترین جا هم که میری یه 4 آدم باید باشن که بخوان زده حال بهت بزنن. ای جونم عجب جایی. بچه خواهشن تو طبیعت که میان ببینید یک مسیر رو یک راه پاکوب هستش که میتونید روی اون رد شین. حیف نیست مخلوقات خدا رو شما بخواید لغت کنین. الان من اگر وایستم این تنل لشا رو تو ویدیو بهتون نشون میدم مطمئن باشی یکیشون از اون رو میره، یکیشون از اینجا میره، یکم از اینجا میره. انگار افتخار میکنن که پای لششون رو بذار روی این سبزای زیبا بخوان را برن. خدا این بلای آسمونی چی بود دیگه، آخه نازل شد پا به پای من دارن لاشی ها میانم اینجوری. بچه ها من ساکت میشم یه چیز زدی که چند دقیقه پیاده روی میکنم و با سکوت زیبای این کوهستان شما تنها میذارم. Thank you.
خدایا شکرت به خاطر این همه زیبایی، خدایا شکرت برای این تن سالم و حال خوب. خدایا کی دیدمت کرد؟ یعنی قشنگ ترین طیف رنگ سبز و رنگ زرد رو بچه ها الان شما تو این کوهستان کامل کامل بتونید ببینید. به خدا دلم نمیاد قطع کنم، چون میدونم که چقدر عاشق این صحنه و لوکیشن هایی. من یک شب میام اون زیر میخوام، بهتون قول میدم. بیاییم بریم با هم اون زیر بریم چه خبره. حواستون بچه به این گیاه باشه، اگر پالخت باشه و هر جای بدنتون به این بخوره تو چند روز دهنتون سرویسه. ای که جانم، ای که جانم، ای که جانم، خدای شکر بازی تنه لشا نزدیک شدم. هر چقدر من میدوام با سرکله اینا پیدا میشه. خدا صدای موزیکشون گوش کنید بچه ها. به خدا حیف طبیعتی به این زیباییه که بخوام دهنم رو نجس بکنم با گفتن یه سه جمله، اما ننهی که شماها رو ریده باید استغفرالله. خدایا من بچه یه جری میرم با اینا میکنم. یه چیز دیگه، 500 متر تن لششون حرکت دادن از اینجا رفتن، منم اینجا هی وایسادم که فاصله شون کمتر بشه، ولی صدای موزیک گندشون تو کوهستان همچنان داره میاد. من حقیقتش بخوام بچه‌ها اعصابم دارم با اینا راحت میکنم، با این زیبایی خدا دارم راحت میکنم و نمیدونم به خدا. یعنی حال آدم باید گرفته بشه. یعنی دیشب یک داستانی پیش اومد، یک تماس تلفنی با این نفری من داشتم که فقط کافی حالم رو گرفت. اینم که از امروز من نمیدونم میای این همه توی طبیعت انرژی ذخیره میکنی، جمع میکنی، یک تماس تلفنی، دیدن چهار تا آدم ناشور باز میزنه فاتحه اعصابتو میخونه. آخه این چی عدل خداست به خدا؟ اینا رفتن بالا برگشتن نتونستن مسیر رو ادامه بدن. خب معلوم با اون کتونی ها با اون زهره ماری هایی که اینا زدن، خب معلومه از دره رفتن بیرون بچه ها، ولی هنوز داره صدای این موزیک لعنتیشون داره پخش میشه. خب حالا موزیک هم تو طبیعت بد نیست، یک کیتاروی، یک موزیک لایتی آرومی، یک چیزی. آخه شما اونجا رو ببینید، خدایی چرا صدای اینا قطع نمیشه؟
بچه ها، این گیاه هایی که بهتون گفتم نیش میزنن، یه قسمت اینجا الان دقیقا خیسه اینجا، خب و ببینین این زیر و قشنگ داره میسوزونه. خیلی حواستون باشه، یعنی یه گیاهی هستش که روی حساب قدرت دفاع از خودش اگر دستتون یا بدنتون به هر جای این بخوره، به سوزش بسیار بسیار شدیدی میاد سراغتون. هیچی بدتر از این نیستش که ساعتها پیمایش بکنی و به یک جایی و به این نتیجه برسی که بدون تجهیزات و لوازم و تناب و ابزار فرود و اینا نمیشه گذر کرد. من از یک بابایی که محلی بود سوال کردم، گفتش که سیل به هم ریخته، سیل به هم ریخته و متاسفانه دهنا که خیلی دارم تلاش میکنم، بعید میدونم بتونم از منطقه سینی برم به سمت ایدلیک. بچه ها، من هرچی از سکوت کوهستان، از زیبایی کوهستان بگم خودتون داری میبینین دیگه، واقعا نمیشه در قالب کلمات و جملات آورد. فوق العاده همه چیز زیباست و جای همه تون رو حسابی خالی میکنم. یعنی وقت ساکت میشی صدای پر زدن سنجاقک ها و زنبورک ها غیر از شنیدن صدای پرنده ها کاملا داره به گوش میرسه. اینقدر منطقه آلودگی صوتیش کمه. بعد حالا فکر بکنید اون تنه لشا اون وامونده رو گشتن زیر بغلشون آورده بودن اینجا. خدای من شکرت، یک بلد محلی دیدم که سوار الاغش داره اونجا رد میشه، برم بهش برسم ببینم میتونه ازش راهنمایی بگیرم یا نه.